کیشو کوروکاوا تو سال 1934 تو شهر کانی ژاپن به دنیا اومد و امروزه یکی از معمارای بزرگ عصر مدرن شناخته میشه. اون تحصیلات معماریشو توی دانشگاه توکیو گذروند. اون به همراه چند تا از همکاراش جنبش متابولیسم رو پایه‌گذاری کرد. جنبشی که مفاهیم کلان ساختارهای معماری رو با ایده‌های رشد ارگانیک زیستی ترکیب کرد. توی سن 36 سالگی اولین پروژه بزرگش رو تمام کرد. برج کپسولی ناکاگین در توکیو ژاپن. این بنا از کپسول‌های متعددی ساخته شده که مثل لگو روی هم چیده شده بودن. هر کپسول یه فضای زندگی کوچیک و جمع و جور برای قشر کارگر درست می‌کرد. قرار بود هر 25 سال یه بار این کپسول‌ها تعویض بشن، ولی مشکلات حقوقی و اقتصادی اجازه ندادن و در نهایت باعث فرسودگی ساختمون شدن. این برج در نهایت به خاطر هزینه‌های بالای نگهداری تو سال 2022 تخریب شد. تو سال 1996 و تو سن 62 سالگی کوروکاوا پروژه ریپابلیک پلازا رو توی سنگاپور به پایان رسوند. یه آسمون خراش 66 طبقه‌ای با یه پودیوم 3 طبقه برای فروشگاه‌ها و رستوران‌ها. کوروکاوا به خلق پروژه‌های بزرگ همینجوری ادامه داد. یکی از این پروژه‌ها گرند کیوب اوساکا بود. یه مرکز بین‌المللی همایش تو شهر اوساکای ژاپن که تو همون سال 1996 به پایان رسید. ظاهر مکعبی شکلش آدمو یاد کنسول گیم کیوب میندازه. این فرم مکعبی نماینگر مفهوم همزیستی تو طراحی کوروکاوا بود، جایی که طراحی مدرن با زیبایی شناسی سنتی ژاپنی ترکیب میشه. یکی دیگه از این پروژه جالبی که داره موزه دایناسور فوکوئی توی ژاپنه. ظاهرش شبیه چند تا ساختمونه که به هم متصل شدن. اما خاصترین ویژگی که داره یه گنبد نقره‌ای رنگه که شبیه تخم دایناسوره و یه جوری طراحی شده که انگار نصفش بیرون از زمینه، به آدم یه شکلی رو به آدم نشون میده که انگار دارن این تخم دایناسور رو کشفش میکنن. راستی حرف از ساختمان‌های معروف شد. فیلم جان ویک 4 رو دیدین؟ این صحنه‌شو یادتونه؟ این صحنه‌شو جلوی مرکز ملی هنر تو توکیو فیلم برداری کردن. یکی از طراح کوروکاوا که تو سال 2005 تموم شد. یه سال قبل فوتش ساخت ورزشگاه کراستوفسکی سن پترزبورگ روسیه رو شروع کرد که الان به اسم استادیوم گازپروم شناخته میشه. اگرچه پروژه تو سال 2017 تکمیل شد، ولی هنوزم به عنوان یکی از آخرین طراحی‌های مهم کوروکاوا شناخته میشه. ظاهر این استادیوم که یکم هم شبیه بشقاب پرنده است، بازتابی از علاقه کوروکاوا به فرمای ارگانیک. در واقع طراحیش نسخه بزرگ شده و بهبود یافته استادیوم تویوتا تو شهر تویوتای ژاپنه که اونم از پروژه‌های کوروکاوا بوده. جالبه بدونید کوروکاوا تو سال 1958 پیش بینی کرده بود که بشریت از عصر ماشین وارد عصر زندگی میشه و معماری باید بر اساس پایداری، اکولوژی و همزیستی بین تضادها طراحی بشه. کیشو کوروکاوا در سال 2007 در سن 73 سالگی در توکیو درگذشت. اما میراثش هنوز زنده است. پروژه‌اش همچنان توسط دانشجوهای معماری تو سراسر جهان مطالعه میشه و اون به عنوان یکی از بزرگترین معمارای نسل خودش تو یاد مونده. معماری مثل صحنه یه تئاتر. بازیگرای اصلی مردم هستن و ایجاد ارتباط بین مردم و فضا، اونم به صورت دراماتیک، به عهده طراح هست. کیشو کوروکاوا.